داریم که باید با هر نفری با بودجه 3000 تومان از این تخم مرغ محافظت کنیم. پس حتما این ویدیو رو تا آخر نگاه کن چون قراره کل اتفاقای خفن بیفته. خب بچه‌ها، برای مرحله اول قراره ما چند ورق روزنامه داریم، قراره همشو جمع کنیم داخل یه روزنامه و کار رو در بیاریم. بزن بریم. $2,000 years later. خب بچه ما فاینال کار در آوردیم، تقریبا اینو در آوردیم. خیلی چیز خوب میشد، به نظر من مقاومت میکنه. ما تقریبا یه 10 لایه روزنامه رو ما لوله کردیم توی تخم مرغ، دوباره روی اون 10 لایه یه 5 لایه روزنامه دوباره در آوردیم روی اون تخم مرغ. بعد از اون گذاشتیمش توی این کارتون. بعد از اینکه گذاشتیمش روی کارتون چند تا دستمال خیس گذاشتیمش توی این که الان بهتون میگم قراره چه مرحله‌ای دوام بیاره. و الان هم به نظرم خیلی مقاوم قرار بکنه، به نظرم تا آخر مرحله دوام میاره. این همه چیز رو عوض نمیکنه. من خدا. خب بچه‌ها، الان توی این کارتون باید توی 3 تا مرحله دوام بیاره این تخم مرغ. مرحله اول برای از یه ارتفاع خیلی زیاد پرت بشه پایین و مرحله دوم قراره با چکش بزنیم روش تا این دوام میاره یا نه. و مرحله سوم مرحله هست که قراره آتیش بگیره. و الان هم که گفتم دستمال خیس گذاشتیمش توی این دستمال خیس رو برای این بود که از آتش جلوگیری کنه و نره توی تخم مرغ بترکه. امیدوارم دوام بیاره. بزن بریم سراغ تست این تخم مرغ. Let's go. خب بچه چالش اولمون قراره اینو که اینجوری کردیم 3 بار از بالا پایین بندازیم پایین تا ببینیم دوام میاره یا نه. البته آخرم باز میکنیم ببینیم تخم مرغ توش دوام آورده یا نه. به خاطر ویو بیرون بارون بود نمیتونستیم چالشمون رو انجام بدیم، مجبور شدم بیام تو پارکینگ انجام بدم. و بزن بریم. اوه این یه بار تو رو خدا دوام بیار. 2 بار شکست، خدا شکست. اینم 3 بار. خب حالا این از 3مین بارمون. چالش بعدیمون چالش با چکش، حالا هر چیزی میزنیم رو این ببینیم میشکنه یا نه. من با این قرار ضربه میزنم بهش ببینم میشکنه تخم مرغ توش یا نه. خب اینه دوربین اول شخص، این از 1 ضربه، این از 2 ضربه، این از 3مین ضربه. خب حالا بزن بریم سراغ چالش بعدی. چالش بعدیمون آتیش زدن اینه که مدت 1 دقیقه باید آتیش بمونه. خب الان من چیکار باید بکنم؟ این آتیش بزنیم با چی؟ با ژل آتش زد. خب اینو میندازیم زمین، دوربین رو میگیریم میریزیم روش یکم تموم. خب همین الان آتیشش میزنیم.
برای بازیش کنیم. اوه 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 بچه تخم مرغ شکسته. تخم مرغ بد جوری هم شکسته. نمیشه نمیدونم نشون میده. تخم مرغ شکسته. نظر تا آخر مرحله دوام میاره. اوه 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 کلا تخم مرغ من از این ویدیو امیدوارم از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. امیدوارم حال کرده باشید. یادتون نره چنل رو ساب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. هر نظری داشتید داخل کامنت بهم بگین و بگین که چالشای قراره بگیرم، چه چالشایی بگیرم، نظر بدین، ایده بدین و تا ویدیو بعدی میبینمتون.